رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید الصدقه تصد 70 بابا من السوء. کسی که 1 درهم صدقه میدهد، کسی که در راه الله انفاق میکند، الله 70 دروازه بلا را برویش بسته میکند. چند دروازه بلا را؟ 70 دروازه بلا برویش بسته می شود. تو صدقه بده، شاید همین روز کسی تو را در کمین میزد، همین که صدقه بدهی الله رب العزت و الجلال از این کمین تو را نجات میدهد. شاید موتر چپه میشد، به برکت صدقه الله رب العزت و الجلال این روز تو را نجات داد. شاید تو در خانه دیگه بخار انفجار میکرد، به برکت این صدقه الله همسرت را نجات داد. صدها مرتبه این اتفاق در زندگی ما افتاده، اما ما متوجه نشدیم که این برای چی هست. این برای صدقه در راه خداست. بندگان بودن که وقت برایشان می آمد و خودشان فقیر بودن، انصار مدینه و پیش رسول خدا صلی الله علیه و سلم آمدن، یا رسول الله ما باغ داریم، زمین داریم، زمین ما را تقسیم بکن، نصف این زمین را به مهاجرین مکه بده، برادران مسلمان ما، نصف دیگر این را به ما پس برگردان. الله اکبر. صفت مؤمنان این گونه بود. اونهایی که قبلا ما داشتیم به نامشان افتخار میکنیم، اونها می آمدن به محضر رسول خدا میگفتن یا رسول الله 20 جریب زمین دارم، 10 جریب این برای برادر مهاجر من بده که چیزی نداره، 10 جریب این را دوباره به من برگردان. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود نه، بلکه برادران مهاجرین شما با شما در باغ شراکت کار میکند، تمام حاصل باقی که به دست میارد شما تقسیم بکنید، نه زمین شما از دستتان میرود و برادر مهاجر شما هم ثروتمند میشود. انصار این گونه صفت داشته. ولی متاسفانه امروز ما هر چه داریم برای خود داریم. چی میگیم؟ ما که الحمدلله آرام هستیم، ما رو به دیگران چه غرض؟ نه، این صفت مسلمان نیست. رسول خدا فرمود مسلمان کامل نیست کسی که شب برود در بستر بخوابد در حالی که همسایه‌اش چی باشد؟ گرسنه باشد. این مسلمان واقعی نیست. سعید ابن عامر صحابی از اصحاب رسول صلی الله علیه و سلم است. حضرت عمر این را حاکم حمص قرار داد. حاکم حمص وقتی در حمص رفت، بعد از مدت مردم حمص آمدن 3 تا شکایت کردن از حضرت سعید ابن عامر پیش حضرت عمر. گفتن که این کسی که تو آوردی به سر ما گماشتی، این 3 تا مشکل دارد، ما نمیخوایم، این را عزل بکن. باید عمرا این را بشنون، اونهایی که زمامدار ما هستن، اونهایی که حکومت به دستشان هست، این را خوب به گوش باز بشنون. سعید ابن عامر در سرزمین حمص حاکم می شود. مردم سرزمین حمص پیش حضرت عمر می آید، می گویند این کسی که به ما حاکم قرار دادی امیر ما هست، 3 مشکل دارد، میخوایم عزلش بکنی. ما به پیش تو آمدیم که تا بنده نیک خدا را به ما موظف بکنی، ولی این کسی را به ما سر ما معول کردی، کسی را به سر ما مقرر کردی که 3 تا مشکل دارد. حضرت عمر سعید ابن عامر را از سرزمین حمص فرا خواند. سعید ابن عامر آمد به محضر حضرت عمر. قوم یک طرف قرار گرفتن، سعید یک طرف قرار گرفتن. از قوم پرسان کرد مشکل این حاکم شما چیست؟ این والی شما چه مشکل دارد؟ مردم گفتند صبح ناوقت از خانه بیرون می شود، در دارالخلافه می آید. ناوقت بسیار مسلمان ها انتظار می کشند به پشت دروازه این ناوقت از حویلی بیرون می شود. الله اکبر. حضرت عمر به طرف سعید ابن عامر نگاه کرد. چه بندگانی بودند، چه شخصیت هایی بودند. آن معظم فاتحان و دین پرست و نامبر چون به تسخیر جهان بستند از همت کمر، عزمشان را دائم استقبال بنمودی ظفر. آه تا از چشم ما رفتند چون نور از بصر، رفتن آن نامداران نام ما زد بر زمین. دور از آنها آبروی ما عرق شد بر جبین. ما اینها داشتیم، ما اینها این گونه بزرگان داشتیم. از سعید ابن عامر حضرت عمر پرسان میکند که ای بزرگوار اینها چی میگویند؟ اینها میگویند که تو صبح ناوقت از خانه بیرون میشوی، چرا این کار را میکنی؟ سعید رو میکند به حضرت عمر عرض میکند ای بزرگوار، ای امیر المؤمنین، من زن دارم، این زن من خیلی ضعیف است،
کارخانه من زیاد است، نمیتواند همسر من کل کارهای خانه را بکند. من صبح وقت خمیر میکنم و نان میپزم تا اینکه نان را میخورم وقت ناوقت میشود. حاکم خمیر میکند، حاکم نان میپزد. الله اکبر. حاکم به زن خود یاری میرساند. در خانه حاکم نوکر نیست، در خانه حاکم کنیز نیست، چون چیز ندارد. بعد به قوم نگاه کرد، گفت شکایت دوم تا، گفت شکایت دوم ما این است که شبها وقت ما مشکل داشته باشیم به پشت دروازهش میرویم، در خود را باز نمی کند. حضرت عمر به سعید نگاه کرد، گفت ای سعید چرا شبها مشکلات مردم را رسیدگی نمی کنی؟ حضرت سعید اشکها از چشمش جاری شد، گفت ای امیر المؤمنین من روز و شب را تقسیم کردم، روز را به خلق دادم، شب را به مولای خود دادم، شب را به مولای خود دادم. از سر شب تا صبح نمیخواستم این را بگویم، اما اینها مرا نگذاشتن. من از سر شب تا به صبح دروازه را بسته میکنم تا میخوام مولای خود را راضی کنم. الله اکبر. اینها حاکمان بودن. مولای خود را راضی کنم. شب روز به خلق خدا میرسم، شب به خالق میرسم. چی می شود که امروز هم جوانان این شعار را بدهند؟ من روز می روم کار می کنم تا شکم پدرجان و مادرجان و زن و فرزندان خود را سیر کنم، در این شبهای زمستان 2 ساعت برای مولای خود بیدار می شود، 2 ساعت برای مولای خود کار می کنم. کجا هست این جوان که 2 ساعت در این شبهای 12 ساعت بلند شود و دست به درگاه پروردگار بلند بکند که ای خدا این قدر خطا کردم به آبرویم نکردی، این قدر نافرمانی کردم نعمت از من نگرفتی، این قدر اطاعت و نافرمانی اطاعت نکردم و سرکشی کردم، خدای جمال و حسن و زیبایی را از من نگرفتی، پروردگار برکت به من نازل بفرما و دست مرا از گناه بگیر. سعید ابن عامر میگوید که من روز در خدمت خلق و شب در خدمت مولای خود هستم. بعد حضرت عمر پرسان کرد شکایت سوم شما؟ گفت شکایت سوم این است که هر ماه 1 روز از خانه خود بیرون نمی شود. هر ماه 1 روز از خانه خود بیرون نمی شود. حضرت عمر از سعید پرسان کرد چرا این کار را میکنی؟ گفت یا امیر المؤمنین من لباس دیگری ندارم، بعد از هر ماه این لباس خود را 1 بار می شویم، تمام روز تا این لباس من خشک می شود دوباره این را می پوشم. بعد از این که سعید برگشت امیر المؤمنین به این مردم گفت ای مردم شکر خدا بجا بکنین که خدا چنین امیر بر شما گماشته است، چنان حاکم بر شما مسلط کرده است که از خدا این اندازه می ترسد. 1000 دینار حضرت عمر از خزانه گرفت روان کرد برای سعید ابن عامر، گفت این را خرج زندگی خود بکن که چیزی نداری. وقتی این آمد به دست سعید افتاد، خانه را به همسرش گفت 1000 دینار امیر المؤمنین به ما روان کرده. زن بسیار خوشحال شد، گفت کل مخارج زندگی ما انشاءالله تامین شد، 1 غلام هم برای خود میخریم تا خدمت خانه را بکند. سعید به طرف زنش نگاه کرد، گفت همسایه های تو از ما فقیرتر و محتاجتر هستند. امروز مسلمین گفت در این شهر ما زندگی میکنند که از ما فقیرتر و محتاجتر هستند. چی میشود که این 1000 دینار را برای فقرا تقسیم بکنم؟ همه این مالی که داشت به کیسه های خرد همه را انداخت، همه را در راه الله انفاق کرد. اینها بودن مردان خدا، اینها بودن شیرمردان، اینها بودن اولیای الله، اینها بودن اونهایی که رسول خدا انتخاب کرده بود از میان گلستانهای دنیا. اینها مردان مفت نبودن. صحابه پیامبر مفت مجانی به جنت نمی رفتن، بلکه خیلی زحمت کشیدن، خیلی تکلیف دیدن تا به این مقام رسیدن. انشاءالله خواستم از شما همی است که خانه زمستان است، هوا خیلی سرد میشه، روز افزون سرد شده میره، فصل زمستان است. یک نظر به همسایه خود بیاندازین، اگر زغال ندارد برایشان زغال بخرین، اگر در خانه 1 سیر دارین 1/2 سیر تقسیم بکنین تا زن شما هم بداند که شما بندگان نیک خدا هستید. وقتی این ترحم و شفقت را زن به تو ببیند از تو فرمان برداری میکند.
وقتی فرزند تو ببیند فرزند تو در آینده سخی می شود که پدرش این اندازه مهربان است. ببین اگر همسایت نیاز به دوا دارد به اندازه خود، باور بکنین در آدرس من هر روز یک کسی می آید. دیروز کسی آمده بود در این مجلس باشد، گفت یک دختری در قوم ما هست که او مشکل بسیار جدی خون دماغ دارد، خون بینی دارد. گفت خون بینیش استاد نمیشه، هر دری که رفتیم کسی به ما کمک نکرد. گفت همین دختر 14 ساله است، پایش هم سوخته فعلا، هم بینیش خون میآید هم پای سوخت. گفت یگام راه و چاره باشد. چه از این قسم صدها مسلمان هست. چی می شود که شما یک بخش خیریه بسازین، یک کسی را خودتان همینجا یک صندوق کلان بگذارین، 4 نفر 5 نفر 6 نفر خودتان سرپرستی از این به دوش بگیرین، اونجا پول بیاندازین، هر جایی که فقیر است بروین به خانهش کمک بکنین. انشالله روز قیامت سرخرو، روز قیامت در زیر سایه عرش رحمان، چون رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود 7 نفر در زیر سایه عرش رحمان قرار دارد، یکی از اونها ششمش کسی است و رجل مردی هست تصدق بشماله، او صدقه می کند به دست چپش که دست راستش خبر نمی شود. یعنی او صدقه می دهد به دست راستش که دست چپش خبر نمی شود. من عکسش گفتم، عفو می خواهیم. صدقه می دهد به دست راستش که دست چپش خبر نمی شود. عزیزان من، اگر می خواهین امراضتان را تداوی بکنین، درد کمر، درد پا، هر مشکلی که دارین، صدقه در راه خدا بدهین. اگر میخواین خدا برایتون ولد صالح بده، اولاد ندارین، صدقه در راه خدا بدهین. اگر میخواین خدا ثروتمندتان بگرداند، صدقه در راه الله بدهین. یک بار شما تجربه بکنین، انشالله این کارا میکنین، انشالله میکنین، انشالله میکنین. 3 بار تکرار کردم به خاطر که خیلی مهم است، خیلی مهمه. نشود که از اینجا بیرون شدیم دیگر از این گوش ما شمال بیرونش کنه. ای که چی شنیدیم، حتی یک برادر مسلمان بیرون میشه که دمی سرک روان است، 20 افغانی نداره، از راه دور در مسجد آمده است. اما رکشا را استاد بگو بیا برادر مسلمان پولی ترما میده. اونو میگه استاد چه یک رکشا را بگی 10 نفر مسلمانی که پول نداره در رکشا بالا بکن. چقدر الله را راضی میگردانی. اینها بندگان نیک خدا هستند. چقدر قدم گذاشتن در خانه الله آمدن. امروز شاید گریه کرده باشند، شاید پشیمان شده باشند، شاید توبه کرده باشند، شاید خدا عبادتشون امروز قبول کرده باشه. یکی از اولیای خدا را تو کمک کردی، روز قیامت به کدام مقام و جایگاه میرسی؟ پس عزیز من، این کلیدها را به دست بیاور، این رمزها را به دست بیاور، این رمز را فراموش نکنی که وقت فراموش کردی دیگر باز نمی شود موبایلت. این رمز به یادت باشد. هر مشکلی که در زندگی پیدا شد یادت باشه که صدقه در راه الله اون مشکل را رفع می سازد.